طرز فکرانه مردم سروان решительность. То есть میگرن حل میکنن، حل کارا میکنن. من همین پرابلم هست، دقتشون همون با جلب میکنن، فوکوسیруются на это, максимально دقت کرده فوکوس. وقتی که شما فوکوس направить میکنید، دقتتون همون پرابلم направить میکنید، شما آموختن هوا سر میکنید. وقتی که شما نترسیده چشم کشوده همین روبرو میشید و پرابلم قطعی شما وای آموختن میگیرید. وقتی که چقدر شما آموختن گرفتید، شما همین صاحب دانا شدن میگیرید، اکسپرت شدن میگیرید، پروفسیونال شدن میگیرید. است شما میبینید که شما این پرابلم چقدر حل کردن میتونید. یگان مشکلی نیست که انسان حل کردن نتواند. میخوام که شما فهمید در این دنیا یگان خیلی مشکلی نیست که آدم حل کردن نتواند بغیر از مرگ. همه مشکلی عقل آدم میگیرد اگر که همون با دقتش جلب کرده، همون چیزی که نمیدوند آموزد. نگاه کنید، دقت فرمولی که من دیوار آفیسم نوشته خودم اطاعت میکنم، برای من شعار عمر من است: فوکوس، самообразование, энергия и действие. چی گفته گپ؟ هر یک پرابلم ما، هر یک صحبت دقت максимум. دوم، برای که وای پروفسیونال حل کنی самообразование، то есть خود در بالای خود میخوانی، همون علمی که در کار است میآموزی برای این مسئله حل کردن. سیوم، انرژیا، постоянно تو با انرژی در کار. وقتی که قوت نیست تو هیچ کار کردن نمیتونی، برای همون دائم سپورت، دائم مهنت. چهارم، عمل کردن در کار. تو عمل نکنی این کارو نمیشه. تو عمل نکند آدم این چیزو حل کردن نمیتونه.